اما در مورد منوی ایمیج میبینیم که همشون غیر فعال هستن. من باید یک عکسی رو وارد بکنم تا اینا فعال بشم. این رندر رو من میارم. توی ایمیج ما میتونیم مود تصویر رو تغییر بدیم که معمولا از RGB و CMYK استفاده میشه. گری اسکیل برای اینکه خاکستری باشه و خیلی کم پیش میاد اصلا بیایم این مودها رو ما بخوایم تغییر بدیم. RGB مربوط به نمایش تصاویر برای مانیتوره و CMYK برای چاپ هست. اگه من اوکی رو بزنم دقت بکنید یه تغییر کوچیک توی عکس به وجود میاد که دقیقا توی چاپ این رو ما خواهیم داشت. حالا در مورد چاپ و اینکه شیت بندی ها به چه صورت باشه در زمینه معماری و اینکه پرینت رو چجوری بر چه اساس با چه حالتهایی باید بگیریم که کمترین تغییر رو داشته باشیم صحبت خواهیم کرد به صورت مفصل. همچنین بحث 32 بیت و 16 بیت و 8 بیت هم اونجا مطرح میشه. 32 بیت قطعا کیفیت بالاتری دارن و حجم دیتای بالاتری رو دارن و چنل آلفا رو هم دارن که کمک میکنه به کار. ولی از اونجایی که ما خودمون توی 3D Max پروژه خاصی که میگیریم 32 بیت هست نیاز به هیچ تغییری بعدا نداریم و با کیفیت‌های بالایی میتونیم با اونها کار بکنیم. ادجاستمنت ها رو ما قبلا توضیح دادیم اینجا. اگه من مثلا وایبرنس رو بیارم اینجا میبینید که تنظیماتش میاد و من اوکی میکنم و روی تصویر اعمال میشه. دیگه از طریق یک ماسک نمیاد که معمولا 99% میگن از این حالت شما نیارید و همیشه از بخش ادجاستمنت ها توی این پنل بیارید تا قابلیت ادیت مجدد داشته باشن. منتها اینجا یه سری گزینه ها اضافه میشه که توی این بخش وجود نداره. شادو هایلایت رو داریم که شادوها مناطق تیره و مناطق روشن رو میتونیم میزانشون رو تغییر بدیم. حالا اگر خواستیم میتونیم روشن‌ترشون بکنیم، اگر خواستیم میتونیم تیره ترشون کنیم به صورت مجزا. قبلا راجع به شادو هایلایت ها من اینجا توضیح دادم خدمتتون توی این بخش. من اگر بزنم می‌بینیم که بخش شادوها رو من میتونم میزان نورش رو کنترل بکنم و اگر هایلایت رو بزنم مناطق هایلایت رو. HDR تونینگ تصاویر HDR معروف هستن. اگه شما توی اینترنت یه سرچ بکنید عکس هایی هستن که حالت طبیعی ندارن ولی تصاویر جالبی هستن. مثلا به این صورت دیگه تمامی این پارامترها شما میدید شادو چه کاری رو انجام میده، هایلایت چه کار میکنه، وایبرنس چه کار میکنه، سچوریشن چه کار میکنه. ببینید اگه پریویو رو بردارم اینطوری بود عکس و به این صورت در اومد. یا اگر من نمونه دیگه رو باز بکنم مثلا یه عکس دیگه، اگر من بیام ادجاستمنت HDR در واقع HDR رو من فعال بکنم اینجا میزان عملکرد، شدتش و نرم بودن کار، میزان گاما، اکسپوژر، دیتیل ها چجور دیده بشن و حالا شادو هایلایت اینا مشخصه. من پریویو رو میگم اینطوری بود عکس و به این صورت در اومد. حالت جالبی رو میشه در آورد ولی معمولا توی در زمینه معماری و پست پروداکشن یه کوچولو کم سمت این موضوعات میریم چون ما بیشتر میخوایم تصاویر واقع گرایانه باشن و نه اغراق آمیز و جزئیات به صورت خیلی زیادی بخواد نمایش داده بشه. بیشتر تو عکس برداری طبیعت استفاده میشه. مناطقی که خیلی تاریک هستن و مناطقی که خیلی روشن هستن ممکنه با یک عکس برداری تمامی جزئیاتشون به خوبی دیده نشه. به خاطر این میایم از این طریق تغییراتی رو روش اعمال میکنیم و اون چیزی که مد نظرمون هست رو به وجود میاریم. دیسچوریت یعنی رنگ ها رو از بین میبره، در واقع اون گری اسکیل میکنه. سچوریت رو انگار با دست ما خودمون کم میکنیم توسط ادجاستمنتش. مچ کالر ببینید من یعنی اینکه بتونیم مچ بکنیم رنگ های دو تا تصویر رو. زمانی که شما بخواید یک عکسی رو از خارج از یک تصویری وارد اون میکنید ممکنه از لحاظ نوری و رنگی متفاوت باشن و مشخص بشه یک کار فتوشاپ شده. این دو تا کار مثلا جدا از هم بودن و روی هم قرار گرفتن. به خاطر همین از این ادجاستمنت مچ کالر استفاده میشه به این صورت که ما یک سورس داریم، به عنوان مثال این تصویر سورس ماه و اون یکی تصویری که داشتیم میدیدیم به عنوان حالا مقصد باشه. اگه من برم اون رو انتخاب کنم میبینیم که اگه من اوکی بکنم این تم رنگ با این یکی شد و یا بالعکس من اگه اینو کنترل زد بزنم بیام اینجا فرقی نمیکنه. اینجا ما میتونیم مشخص بکنیم سورس کدومه اون یکی کدومه.
و این رو من بزنم، اون تم رنگ که اینجا هست رو من اینجا خواهم داشت. میگم برای اینکه دو تا تصویر رو بخوایم با هم ادغام بکنیم از نظر نور و رنگ مشابه هم باشن، از مچ کالر استفاده میشه. در خصوص ریپلیس کالر یعنی رنگ رو ما بتونیم عوض بکنیم. مثلا این رنگ رو من میخوام عوض کنم، یا توی این پروژه اگه من اینو کنترل زد بزنم، مثلا این رنگ رو من میخوام عوض کنم که خیلی کم ازش استفاده میشه و برای تصاویری مناسبه که دقیقا رنگ ها راحت بشه سلکت کرد. با مثلا من حالا مثلا قرمز رو انتخاب میکنم، حالا رنگ زرشکی و یا قهوه‌ای داریم، میتونم نتیجه رو عوض بکنم، میگم رنگش به این صورت در بیاد. میبینیم که رنگ ها رو ما میتونیم تغییر بدیم، میزان سچوریشنش رو مشخص بکنیم، لایتنس روشنی یا تیرگیش رو مشخص بکنیم. در واقع رنگ اون بخش رو ما میتونیم بگیریم و تغییرش بدیم، ولی باید رنگ به صورت یک دست باشه تا سلکتش خیلی دقیق تر عمل بکنه. ایکوالایز به این معنی هست که میزان شدت نور رو کنترل میکنه، یه جور حالت اتوماتیکه که شدت نور و تاریکی رو هم ایکوالایز میکنه. در واقع دیگه اگه من بزنم توی این فایل اینطوری نتیجه میده، توی هر فایلی ممکنه متفاوت باشه، یعنی قطعا اینطوری متناسب با اون نوری که تو کار از مناطقی که شادو هستن نتیجه متفاوتی رو ایجاد میکنه. من ایکوالایز اینجا میزنم، میبینید که صحنه رو تاریک تر کرد. ولی خب خیلی کم پیش میاد که بخوایم از این گزینه استفاده کنیم. وقتی ادجاستمنت ها رو ما داریم و به صورت کاستومایز و منوال به صورت دستی میتونیم خودمون اون چیزی که مد نظرمون هست رو به وجود بیاریم، دیگه نیازی نیست از حالتهای اتوماتیک ما بخوایم استفاده بکنیم. خب ادجاستمنت ها که اینا بودن. اوتو تون، اوتو کانتراست و اوتو کالر دقیقا مشخصه. اوتو کالر رنگ ها رو به صورت اتوماتیک تغییر میده که باز اینها میگن به صورت هوشمند نیستن، بعضی وقتا نتیجه خوبی میدن بعضی وقتا هم نه. اوتو کانتراست هست و اوتو تون های نور که خیلی حالا اینجا تأثیری نمیذاره. توی پروژه میتونید عکس های مختلف تست بکنید و بعضی مواقع هم نتیجه خوب میده، ولی اگر کار با ادجاستمنت ها رو خیلی خوب بلد باشید دیگه نیازی نیست که به سراغ این حالت های اتوماتیک برید. ایمیج سایز عکسه که دو حالت داریم، یا سایز عکس توی مانیتور یا سایز عکس توی چاپ. ببینید خیلی خلاصه خدمتتون عرض می‌کنم در خصوص این ایمیج سایز بعدم توی دوره‌ای که مربوط به شیت بندی در معماری هستش کاملا توضیح میدم که چجوری باید تصاویرتون رو بزرگ بکنید که کیفیت کمی رو از دست بدید. اینجا خیلی خلاصه میگم، یا ما می‌خوایم سایز عکس رو توی مانیتور تغییر بدیم یا سایز عکس رو موقع چاپ. این بخش برای چاپ، این بخش برای مانیتور. پیشنهاد میکنم همیشه با رزولوشن تصاویرتون رو بزرگ و کوچیک بکنید و نه با عدد. ببینید من رزولوشن رو که کم بکنم اتوماتیک دارن سایز توی عکس که مربوط به مانیتور و سایز برای چاپ تغییر میکنه. اگر روی سمپل رو من بردارم سایز فقط برای چاپ رو میتونم بزرگ بکنم که پیشنهاد میکنم هیچ وقت کمتر از 72 این میزان رو نیارید. اینجا حالا اگر این شه و سخت برای شما محاسبهش میتونید مثلا بر اساس سانتی متر بکنید و رزولوشن رو تغییر بدید، متوجه بشید موقع چاپ چند سانتی متر در چند سانتی متر داره میشه. و اگر این تیک رو هم که بردارید میتونید سایز رو برای مانیتور تغییر بدید، ولی باز میگم پیشنهاد میکنم زیر 72 نیه. الان من سایز رو برای مانیتور دارم تغییر میدم و سایز برای چاپ ثابت مونده. همیشه سعی کنید با رزولوشن کار بکنید و یا از حالت اتوماتیک استفاده بکنید یا اینکه بیاید روی انلارج ها برای بزرگ کردن و ریداکشن هم برای کوچیک کردن استفاده میشه. ولی باز دیده شده توی پروژه مختلف متفاوت هم عمل میکنن. تست بکنید ببینید کدوم نتیجه متناسب با اون چیزی هستش که شما مد نظرتونه، ولی اتوماتیک هم معمولا گزینه خوبی خواهد بود. کانواس سایز فرق میکنه با ایمیج سایز. ایمیج سایز عکس ما، کانواس سایز اون بوم نقاشی ما. فرض بکنید بوم نقاشی رو که دیدید یه صفحه سفید بزرگی، حالا ما روش اومدیم این عکس رو چسبوندیم، به اون میگن کانواس سایز. اگه من برم کانواس رو مثلا در جهت حالا افقی و عمودی افزایش بدم و اوکی بکنم، کنترل 0 رو بزنم، ببینید اون همون صفحه بوم نقاشی من هست و این هم که سایز عکس منه. پس این دوتا
با هم متفاوت هستن. معمولا از کانواس زیاد استفاده نمیشه و از ایمیج سایز استفاده میشه. البته بستگی به نوع کار ما داره که ما بخوایم کانواس رو افزایش بدیم که عکسای دیگه هم بچینیم و حالا بحث شیت بندی باشه یا هر موضوع دیگه ما بخوایم فضا رو بزرگتر بکنیم یا خیر. روتیشن ایمیج هم باز مشخصه، مثلا 180 درجه عکس بچرخه یا اینکه 90 درجه در جهت ساعت خلاف عقرب ساعت افقی و عمودی بچرخم. کراپ هم که قبلا ما یاد گرفتیم میدونیم کراپ چیکار میکنه، برش میزنه. دقیقاً تریم همین کار کراپ رو انجام میده به صورت تقریبا میشه گفت هوشمند و وقتی من میزنم میگه مثلا کانواس خب معمولا خیلی استفاده نمیشه و خود عکس مهمه، از نظر بالا پایین چپ راست اینا من اوکی که بکنم خود به خود کراپش میکنه. یعنی به وسیله تریم ما میتونیم نواحی که مورد نیاز اون نیست تو عکس رو حذف بکنیم و خیلی سریع تمامی اون محدوده‌ای که مربوط به عکس ما هست رو داشته باشیم. ریویل عالم که به معنی همون نمایش دادن همه یا خارج کردن از حالت کراپ هستش. یعنی چی؟ اگر من بیام اینجا یه بخشی رو کراپ بکنم، فرضاً اینجا رو من میام کراپ میکنم، اگر دیلیت رو نزده باشم و کراپ بکنم این قابلیت برای من وجود داره که ریویل آل رو بکنم، یعنی شو بکنه، همه رو برگردونه. ولی اگر من بخشی رو موقع کراپ کردن دیلیت کرده باشم و اوکی بکنم دیگه برای من این امکان ریویل وجود نداره و میزنم هیچ تأثیری نداره. داپلیکیت یعنی تکثیر میکنه از این عکس، مثلا اسمش رندره، با این نام میاد یه دونه جدید بر من باز میکنم و تغییراتی که خواستم رو روی این اعمال میکنم. در صورتی که پذیرفتم میرم روی عکس اصلی من میتونم انجام بدم، برای اینکه عکس اصلی از بین نره این کپی به وجود میاد. اپلای ایمیج یعنی یه نسخه از همین لایه تکثیر بشه روی همین لایه و مدش تغییر پیدا بکنه. ببینید مثلا سورس من این بوده، لایه‌اش که فقط همین بک‌گراند و چنل هایی هم که استفاده شده همون RGB، یعنی کلا انگار این عکس اومده تکثیر شده و مود مثلا بلندینگش رو مالتیپلای من میتونم مثلا رو دارکن بذارم و اوپاسیتی مشخص بشه، اوکی بزنم. الان دقیقا انگار من بیام اینجا این کارو بکنم و مودش رو روی مالتیپلای بذارم یا دارکن بذارم و اوپاسیتی رو تغییر بدم. خیلی کم پیش میاد نیاز باشه همچین کار بکنیم که به صورت دستی هم ما میتونیم این تغییر رو اعمال بکنیم، یعنی یک لایه تکثیر بشه و مودش تغییر بشه توی خود اون لایه بمونه، نیاز نباشه چند عمل رو ما اونجا انجام بدیم. کلکیولیشن هم به همون مفهوم هست، با این تفاوت که ما فقط یک چنل رنگی رو میتونیم انتخاب بکنیم و یک مود ترکیب پیدا بکنیم روی همون چنل اعمال بکنیم. بسیار بسیار کم استفاده میشه همچین موضوعی که ما بخوایم یک چنل رو که به صورت مشترک است رو در قالب یک عکس انتخاب بکنیم و با یک مودی بیایم اینجا اونا رو با هم ترکیب بکنیم و یه اوپاسیتی بزنیم که اوکی بشه. معمولا برای ساختن چنل آلفا استفاده میشه. اگه من اوکی بکنم تو چنل ها بریم میبینیم که یک آلفا اضافه شده، یعنی RGB رو ما داریم و یک آلفا هم داریم که از این آلفا حالا چجوری استفاده میکنیم بحث مباحث پیشرفته تر هست و معمولا خیلی کم استفاده میشه چون ما چنل آلفا رو توی 3D Max خارج میکنیم و در خصوص تصاویر عکاسی هم مجبور هستیم از این روش چنل آلفا رو به دست بیاریم. Variable اگر من یک تکثیر بکنم از این لایه من میتونم انواع اقسام بلندینگ آپشن ها و هر تغییراتی رو دلم خواست توی این لایه بدم، دقیقاً عین کاراکتر استایل و پاراگراف استایل که یک سبک یک استایلی رو ما میساختیم و توی فایل های دیگه لایه های دیگه اعمال میکنیم، اینم به همین صورته. ما اون رو میتونیم وریبل بکنیم، مشخص بکنیم با توجه به ویژگی‌هایی داره که اوکی بکنیم و بعد اون رو بیاریم اپلای بکنیم روی لایه‌های دیگه، روی عکس‌های دیگه. چه زمانی از این استفاده میشه؟ بیشتر برای گرافیست هاست. مثلا یه کاری تکراری رو زیاد میخوان انجام بدن، مثل تکثیر کارت حالا بروشور هستش یا کارت ویزیت هست، مدام باید نام اون شخص رو مثلا بولد کرده باشن، سایه بهش داده باشن، اما بلندینگ آپشن ها رو اعمال کرده باشن. اینا برای هر پروژه نیاز نباشه مدام دوباره همون میزان و همون مقدار رو تعیین بکنن. خیلی سریع میان اینجا یک حالت استایل رو ایجاد میکنن به کمک وریبل و اون رو اپلای میکنن روی تمامی لایه‌های دیگه‌ای که
میخوان اون کار تکراری انجام بشه. ترپ یه چیز شبیه همین متینگ هست که گفتم. متاسفانه الان من نمونه ای رو ندارم بهتون نشون بدم. بعضی مواقع خیلی معدود پیدا میشه زمانی که شما از لایه‌های زیادی استفاده میکنید و موقع چاپ لبه های تصاویری که شما برش زدید یک حالت مثلا رنگ سفید یا رنگ مشکی رو داره، یا حالت خرابی رو ایجاد میکنه. به کمک این ترپ میایم اونها رو اصلاح میکنیم، ولی خیلی معدود پیش میاد که همچین مشکلی به وجود بیاد. لایه های زیادی داشته باشیم و اون لبه ها توی لایه ها مشخص بشه، مثلا با یک بردر انگار مشکی کار برش خورده و کارو مصنوعی میکنه. الان من اون مشکل رو ندارم، هر کاری هم میکنم اون به دست نمیاد که بهتون نشون بدم، ولی این توضیح دادم اگر یه زمانی به همچین مشکلی برخوردید میتونید بیاید ترپ رو بزنید و اون لبه ها رو یک کوچولو حالت مثلا فدر بهشون بدید یا نرمشون بکنید و از بین ببرید. انالیزیس هم قبلا من توضیح دادم در خصوص این میجرمنت ها و رولر و کانت و پلیس. ببینید وقتی من رولر رو میزنم اونجا میجرمنت رو داریم که اندازه گذاری یا به چه صورت باشه، دقیقا اومد توی این ابزار. این ابزار من قبلا توضیح دادم. یا اگر بیایم کانت، دقت بکنید رفت توی شماره گذاری که همه اینا رو من توضیح دادم، مشخصاتش این ویژگی ها رو گفتم و اگر یادتون نیست رجوع بکنید به همون فیلم های اولیه تا در این خصوص بدونید. پلیس اسکیل مارکر هم مربوط به همون ضخامت میجرمنتی که بود من زدم، چه رنگی باشه، به چه صورت باشه و مشخصات مربوط به اونه که اینها هم خیلی کم استفاده میشه. در واقع از ایمیج سایز و ادجاستمنت ها بسیار استفاده میشه توی منوی ایمیج و مابقیش خیلی کمتر. پس اینم از معرفی منوی ایمیج.